الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلسلة هاي حديث رمضاني، حديث عبد الله بن عمرو ميغريم. عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الصيام والقرآن يشفعان للعبد يوم القيامة. يقول الصيام: أي رب، إني منعته الطعام والشهوات بالنهار فيشفعني فيه. ويقول القرآن: ربي منعته النوم بالليل فشفعني فيه فيشفعان. رواه أحمد والطبراني. حديث حسن. این حدیث دلالت به شفاعت کردن روزه و القرآن برای بنده. عبدالله ابن عمرو این صحابی بسیار بزرگی از پیامبر صلی الله علیه و آله بسیار حدیث را روایت کردند و سال 65 هجری وفات میکنند. بعضی روایت ها در مکه و بعضی روایت ها در شام. عبدالله ابن عمرو روایت کرده میگویند که پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمودند: روزه و القرآن روز قیامت برای بنده شفاعت میکند. روزه میگوید: ای پروردگار، من روزانه او را از طعام و شهوت منع نمودم، پس مرا برای شفاعت کننده گردان. قرآن میگوید: ای پروردگار، من او را از خواب شب منع می نمودم، پس مرا برای او شفاعت کننده بگردان. همین گونه روزه و قرآن برایش شفاعت میکنند. با روایت احمد و طبرانی. برادران و خواهران، روز قیامت، روزه ماه رمضان و قرآن کریم برای شخص روزدار و شخص قرآن خوان، شخص قرآن حفظ می کردگی شفاعت کننده می شود و خداوند شفاعت آنها را قبول نمیده. بنده اش را می بخشد و به رحمتش می گیرد. این حدیث نبوی، این سخن پیامبر صلی الله علیه وسلم دلالت به فضیلت روزه ماه رمضان می کند و این چنین دلالت به تلاوت قرآن کریم می نماید. هر یکی ما در روزه گرفتن و خواندن قرآن تنبلی نکنیم، حرکت بکنیم تا که این دو به ما شفاعت کننده باشد. و صلی الله علی نبینا محمد و علی آله و اصحابه اجمعین.